أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد. در آیات گذشته بحث غزوه احد و جنگ احد را داشتیم و شهادتی که در غزوه احد اتفاق افتاد. بعد از غزوه احد ایثار و از خودگذشتگی که مسلمانان نشان دادند در حمراء الاسد، در بدر صغرا، به سوی اونها هم اشاراتی خواندیم، آیاتی داشتیم. حال از این آیه شریفه که تلاوت گردید مجددا موضوع انفاق و خرج کردن در راه خدا مطرح میشه، چون که همیشه انفاق هست و مال در راه الله هست که باعث تقویت جهاد میشه، موجب تقویت جهاد میشود. لذا اون موضوع را الله تعالی اعاده می فرماید و ضمن این که اعاده بر موضوع انفاق فی سبیل الله هست، در این آیه زجر هست بر منافقین، سرزنش هست بر منافقین، چون که بخل و دست نگه داشتن این از خصال منافقین هست. الله تعالی می فرماید ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم. گمان نکنند کسانی که یبخلون، بخل می کنند. بخل در چی می کنند؟ بما آتاهم الله، یعنی واقعا بعید است، این استبعاد است. بخل در چیزی که خدا بهشون داده، مال خودشون که نیست. خدا بهشون داده، چه استحقاقی داشتند، چه کار کردند که خدا بهشون داد؟ من فضله، الله از فضلش داد. یعنی فضل و لطف محض الله تعالی موجب شد که خدا بهشون داد. لذا این افراد گمان نکنند که هو خیر لهم. هو یعنی چی؟ مرجع ضمیر هو چی است؟ بنویسه البخل، از یبخلون گرفته میشه دیگه. اینا فکر نکنند که این بخل خیر لهم، برای آنان خوب هست. بل هو شر لهم، بخل خوب نیست. بخل مال را اضافه نمی کند. بل هو شر لهم، بلکه این بخل شری هست برای آنان. بخل موجب میشه که در قیامت توقی به گردنشون انداخته میشه. سیطوقون، نتیجه اخروی، ثمره اخروی بخل. الله می فرماید سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامه. ان قریب توق داده می شوند به آنچه که بخل کردن به آن، یعنی مالی که
به سبب اون مال بخل کردند طوق داده می شوند به روز قیامت. یعنی همون مال طوقی میشه به گردنش. این که مال طوقی میشه به گردنش یعنی چه؟ آیا این کنایه از چیزی هست یا نه یک حقیقتی هست؟ ببینید اون چه که ما از حدیث شریف استنباط میکنیم و در حدیث شریف داریم، این آیه بر ظاهر خودش معنای کنایی و معنای مجازی اینجا مد نظر نیست. حقیقتا مال تبدیل به چی میشه؟ طوق میشه. چنانچه در حدیث شریف داریم رسول مکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید من اتاه الله مالا، کسی که خدا به او مال عنایت کند، فلم یؤد زکاته، زکات مالش را پرداخت نکند، مثل له ماله شجاعا اقرع، مالش به شکل اژدهای تاس در میاد. اقرع خطرناکترین اژدها را میگند، از بس که سمش خطرناک است سر خودش را هم تاس کرده، یعنی بر سرش اثر میگذارد و نمیگذارد که اونجا موی داشته باشد. ماله شجاعا اقرع له زبیبتان، دو تا خال دارد. اون مال خالدار بسیار خطرناک است. یطوقه یوم القیامه، این مار همون مال است، تبدیل به مار شده، طوق هست به گردن او، می پیچد خودش را به گردن او. یأخذ بلحظمتیه یعنی شدقیه، میگیرد دو طرف شدقینش را، یعنی دو طرف دهانش را. شدقین بین لبها را میگویند. اینجا را میگیرد و میکشد به این آقا، میگوید انا مالک انا کنزک، من مال تو هستم، من خزانه تو هستم. رسول الله صلی الله علیه و سلم این حدیث را ارشاد فرمود. ثم تلا هذه الآیه، سپس همین آیه را خواند که سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامه. بخاری. خب پس این جزا و کیفر بخل هست، ندادن مال در راه خداست. ولله میراث السماوات والارض، در ادامه خدای تعالی حماقت بخیل را ذکر می کند که آخه بخیل که نمیده، در راه خدا نمیده، این مال برای کی میماند؟ این مال را میخواد چیکار کنه؟ این مال را کنز میکند، خزانه میکند، سر به سر میکند، فردا میمیرد، میراث تمام آسمان ها و زمین برای خدا میماند. خودت در راه خدا نمیدی، مجبوراً میماند. ولله میراث السماوات والارض، فقط و فقط برای الله میراث آسمان ها و زمین. والله بما تعملون خبیر، هم دادنی خدا میخواهد که در اون دادن اخلاص باشد. اینجا ترغیب به سوی اخلاص است. خداوند به اعمال شما خبر دارد، اگر با اخلاص بدید هم الله میدوند، اگر بدون اخلاص بدید هم میداند. لقد سمع الله، باز هم زجر و توبیخ به بعضی از بخیلها. اصل بخل مال منافقین است و ریشه اصلش در یهود است، چون منافقین اصالتا یهودی بودند. اینجا مقوله یهودی ها نقل شده که وقتی که آیه من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا نازل شد که کی هست که به خدا قرض حسنه بده، یهودی ها گفتن که والعیاذ بالله خداوند فقیر است و ما پول داریم که به این صورت از ما قرض میخواهد. الله عزوجل سخنشون را نقل میفرماید و
اینجا بر اونها زجر و توبیخ بیان می‌فرماید. در بعضی روایت ها داریم که یکی از ملاهای کلان یهودی این جمله را در حضور حضرت عمر رضی الله تعالی عنه گفت. حضرت عمر هم سیلی محکمی تو گوشش زد وقتی که توهین کرد که گفت خدا فقیر هست و ما غنی هستیم. شکایت کرد پیش رسول خدا که عمر منو زده. الله تعالی این آیه را نازل فرمود. الله می فرماید که ما شنیدیم لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء. بدون شک الله شنید قول کسانی را که گفتند ان الله فقیر، بدون شک خدا فقیر است و ما غنی هستیم. این نتیجه دنیوی بخله که بخیل بدبخت آخر کفر میکنه. وقتی که آیات انفاق را میشنود تحمل نمی کند که این همه درباره دادن، آخر درباره الله تعالی اظهار نظر می کند. الله تعالی در جواب می فرماید سنکتب. این سین تقریبی نیست، اینجا سین تأکید هست. قبلا گفتیم سین گاهی برای تأکید هم میاد. سنکتب معنیش اینه حتما ما می نویسیم. سنکتب ما قالوا وقتلهم الانبیاء بغیر حق. گاهی اینطور هست که یک انسانی جرمی میکند، جرمش کهنه میشه، قدیمی میشه، خب حکومت باش کار نداره. باز یه جرم دیگه، یه جنایت دیگه میکنه، دستگیر میشه. الان که دستگیر میشه اون جنایت قدیمی، اون پرونده هم باز میشه، به خاطر اونم محاکمه میشه، به خاطر این جدید هم محاکمه میشه. اینجا اینطور است. الله می فرماید که اینها اینطور گفتند ما این هم می نویسیم، اینی که انبیا را کشتند هم می نویسیم، یعنی پدرانشان. سنکتب السین للتأکید ای لن یفوتنا ابدا تدوینه و اثباته. روح المانی. هرگز نوشتن، ثبت، ضبط این جمله از ما فوت نمیشه، ما حتما می نویسیم. سنکتب ما قالوا. الله می فرماید حتما می نویسیم آنچه که گفتند. و قتلهم الانبیاء بغیر حق، و کشتن آنها انبیا را بنا حق، توهین انبیا، اون هم می نویسیم. و نقول ذوقوا عذاب الحریق. این تذلیل مجرمان است. الله می فرماید ما به آنان می گوییم بچشید عذاب سوزان را، عذاب سوزنده را، آتشی که شما را می سوزاند. این عذاب چرا هست؟ ذالک بما قدمت ایدیکم. این عذاب روحانیه. به اونها گفته میشه که این عملکرد خود شماست، بیشتر زجر میکشند که عجب اشتباهی کردیم. ذالک بما قدمت ایدیکم. این به سبب آنچه هست که خودتون انجام دادید، دستهای شما تقدیم کردند، یعنی عمل کردید. و ان الله لیس بظلام للعبید. همانا الله ظلم کننده نیست برای بندگان. الله ظلم نمی کنه، شما خودتون بر خود ظلم کردید. این نتیجه ظلم شماست. ببینید یهودی ها چندین عناد داشتند. یکی از عنادهایشون همین بود که خرج نمی کردند در راه خدا و اصلا از انفاق خوششون نمی آمد. دوم، یهود اعتراضات زیادی کردند. یکی از اعتراضات این بود که در گذشته اگر کسی انفاق می کرد و انفاقش مورد قبول می شد، پذیرفته می شد، خب آتشی از آسمان می آمد و اون انفاق را، اون صدقه را می خورد. اگر تو پیغمبر واقعی هستی، خب چرا انفاق هایی که در دین شما هست، چرا این انفاق ها را آتش نمیاد و نمی خورد؟ و گفتن که خدا با ما عهد کرده. این دروغشون بود. گفتن خدا به ما دستور داده، عهد کرده به همین معنی دستور داده صراحتاً که ما به کسی ایمان بیاوریم که
خیرات و صدقات او را و دین او را آتش بیاد و از آسمان بخورد. الله عزوجل پاسخ میده، جواب میده اگر راست میگویید پس همون انبیایی که این نوع صدقات را داشتند، همون انبیایی که این نوع معجزات را داشتند، چرا اونها را کشتید؟ شما اون وقت هم ایمان نیاوردید، پدران شما اون وقت هم ناسپاسی کردید، الان بهانه در میارید که ما اون زمان قبول میکنیم، به ما چنین دستوری داده شده. اصلش اینه که بعضی از انبیا صدقاتشون اینجور بود، بالخصوص وقتی که شتری گوسفندی چیزی میکشتند و در راه خدای عزوجل قربانی میکردند، بعد از اینکه خونش را میریختن میگذاشتن به زمین، خودشون فاصله میگرفتند، آتشی می آمد میخورد او را میبرد، دیگه اون صدقه از بین میرفت، پیدا نمیشد. دیگه این علامت مقبولیت بود. همه انبیا نه، بعضی از انبیا اهل تفاسیر نوشتن چنین بودن. اما این که خداوند گفته که حتما به پیغمبری ایمان بیاورید که این علامت را داشته باشد، این دروغ بود، این خود ساختگی بود. الله تعالی می فرماید الذين قالوا ان الله عهد الینا، مطالبات معاندانه. آنانی که میگویند همانا الله عهد الینا، عهد بسته با ما یا عهد کرده به سوی ما، منظور صراحتا دستور داده، الا نؤمن لرسول حتی یأتینا بقربان تأکله النار، اینکه ما هرگز ایمان نیاوریم به هیچ پیامبری حتی که بیاورد قربانی، صدقی که تأکله النار، آتش او را بخورد، آتش مخصوص، آتشی از آسمان. قل قد جاءكم رسل من قبلی بالبینات، اعلام بفرما ای پیامبر همانا آمدن قبل از من پیامبرانی با دلائل، با معجزات، و بالذی قلتم، و همچنین آوردند آن چیزی را که شما میگویید، یعنی اون پیغمبران صدقاتشون به همین صورت بود. اما این پیامبران که آمدند فلم قتلتموهم ان کنتم صادقین، چرا آنان را کشتید اگر شما راست میگویید؟ شما صادقید، چرا اون انبیا را شما از بین بردید؟ لذا این بهانه هست، این دروغ است، اینا نمیخوان ایمان بیاورند. حال تسلی هست برای رسول مکرم صلی الله علیه و سلم، ای پیامبر ما شما نگران نباش، شما را اینها تکذیب میکنند، پیامبران قبلی را هم تکذیب کردند. فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ من قبلک، الله می فرماید اگر تو را تکذیب کردند، فقط کذب، همانا تکذیب شد انبیا رسول قبل از شما. اون انبیا هم با دلائل آمدند، با معجزات آمدند، جاءوا بالبینات، این موانع تکذیب هستند. یعنی بینه می طلبد تکذیب نشه، معجزه می طلبد تکذیب نشه، دلیل عقلی نقلی می طلبد تکذیب نشه، ولی کردن. جاءوا بالبینات بنویسیم موانع تکذیب. معجزات آوردند، بالبینات معجزات، و الزبر، و همچنین زبر آوردند، زبر منظور یادداشت ها، دلائل، والکتاب المنیر، و همچنین کتاب روشن آوردند. همه چیز اونها با خودشون آوردند، ولی اونها تکذیب شدند. کل نفس ذائقة الموت، هر نفسی چشنده موت است، هر نفسی چشنده موت است. چه مناسبتی با ما قبل داره، چه ربطی با ما قبل داره؟ حضرت شیخ رحمه الله می فرماید مجددا موضوع جهاد است، چون در گذشته بحث انفاق بود نه، الان مجددا موضوع جهاد است که هر نفس می میرد. به جهاد برید
هم وقت موت شما بیاید، اجل شما میآید، از این دنیا می روید. اگر نروید هم می میرید. این نیست که کسی به جهاد نرفت دیگه نمی میرد، اون هم می میرد. بعضی از دیگر از مفسرین میگویند که مناسبتش اینطوره که در گذشته بحث خباثت های یهود بود، سرزنش و توبیخ بر یهود بود که یهود چقدر اذیت میکردند رسول مکرم صلی الله علیه وسلم را. حال الله تعالی میفرماید که بگذار اینها را، مرگ که می آید، بعد از اینکه مرگ بیاید دیگه سرکار اونها با ماست، ما به اونها رسیدگی میکنیم، به جریان اونها رسیدگی میکنیم. کل نفس ذائقة الموت، هر نفسی چشنده موت است. و انما توفون اجورکم یوم القیامه، جزی نیست که شما به صورت کامل پاداشتون داده می شوید در روز قیامت. خداوند پاداش شما را به صورت کمال عنایت می فرماید. اما اونجا تقسیم بندی به این صورت است: فمن زحزح عن النار، هر کسی دور قرار داده شد، هر کسی فاصله داده شد، عن النار از آتش، و ادخل الجنة فقد فاز، و داخل بهشت شد، داخل بهشت قرار داده شد. ببینید زحزح با صیغه مجهول آمده. خود انسان دور نمیره، خدا او را دور میکند. خود انسان به بهشت نمیره، ادخل داخل کرده میشود، الله او را داخل میکند. خب فمن زحزح اگر پایینش بریسه ابتداء یا انتهاء، بعضی انسانهای خوش نصیب هستند از همون ابتدا از جهنم فاصله میگیرن، اصلا نزدیک جهنم نمیرند. بعضی انسانها هستند مؤمنین اما عصات گناهکاران، اونها به جهنم میروند اما نهایتا از جهنم فاصله داده میشوند، پس اونها انتهاء هستند. علی ای حال هر دو گروه رستگارند. بعد از اینکه وارد بهشت شدند فقط فاز، این کامیاب شد. اما وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، اون چیزی که کالای فریب هست، موجب فریب شما میشه، متاع دنیا هست. تمتع و استفاده کردن و بهره گرفتن از دنیاست، کالای دنیاست. چه چیزی انسان را غافل میکند از بهشت، غافل میکند از جهنم که انسان باید به فکرش باشه ازش دور بشه؟ همین کالای دنیا هست. و بعضی میگه اینجا بازم وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور، اعاده موضوع انفاق است که این که خرج نمی کنی چقدر دوستش داری، این تو را فریب میده، فریبش را نخور. لتبلغن فی اموالکم و انفسکم، موضوع جهاد بود. از اینجا معلوم میشه که اونچه که شیخ رحمه الله فرمود کل نفس ذائقة الموت ادامه موضوع جهاد است، درستره، چون که بحث ابتلا است، امتحان الهی است، هم امتحان در مال و هم امتحان در جان. الله می فرماید لتبلغن فی اموالکم و انفسکم، البته حتما شما مورد ابتلا میشید، مورد امتحان میشید در مالتان، در جانتان، یعنی نقصان مال و نقصان جان. گاهی برای شما ضرر مالی میاد، گاهی ضرر جانی. ولتسمعن من الذین اوتوا الكتاب من قبلكم، و البته میشنوید از کسانی که کتاب داده شدن قبل از شما، و نه تنها از اونها بلکه و من الذین اشرکوا اذى کثیرا، و از کسانی که شرک کردند از مشرکان شما اذیت و آزار زیاد میبینید. ببینید پس الله تعالی به ما فرموده، به اهل حق گفته که شما از طرف یهود هم سخنان ناگوار میشنوید، شما از طرف مشرکین هم ناگوار میشنوید.
چنانچه مسلمانان امروز میشنوند، یهودی ها، مشرکین، دشمنان اسلام هم در کانال هایشون، شبکه های تلویزیونیشون، قنواتشون، در روزنامه ها، در مجلات، در کتاب ها بر علیه مسلمانان، بر علیه مقدسات، بر علیه پیامبر اسلام، بر علیه یاران او، بر علیه تمام اون چی که ما دوست داریم بیان میکنند، مینویسند. گاهی آزرده خاطر میشیم، گاهی رنج میاد انسان را. لذا اینها هست در دنیا. کسی که تحمل کند به خاطر خدا، الله میفرماید فإن ذلك من عزم الامور. ببینید و ان تصبروا، اگر شما صبر کنید، شکیبا باشید، و تتقوا، از الله بترسید، تقوا را پیش بگیرید، فإن ذلك من عزم الامور. همانا این یعنی صبر و تقوا من عزم الامور. از امور چی هست؟ پخته هست، یعنی پختگی شما را میرساند. این نکته را میتونیم از اینجا حاصل کنیم که اگر گاهی دشمنان دین بر علیه اسلام، بر علیه مقدسات سخنی میگویند، ما مسلمانان، جوانان ما بیشتر تقوا را پیش بگیریم، بیشتر خدا ترسی را، بیشتر به طرف دین بیاییم، دیندارتر بشیم. تعصب همینه که انسان چی بشه؟ دیندارتر، بر دین خودش پایبندتر. فإن ذلك من عزم، این پختگی هست. اونا میبینه هرچی ما بد میگیم اینا بیشتر به طرف دین میروند. بله. و اذ اخذ الله میثاق الذین اوتوا الکتاب، بحث اهل کتاب بود، یهود بود، و بحث انفاق و جهاد. الان در اینجا زجر هست، سرزنش و توبیخ هست بر اهل کتاب. الله تعالی یادآوری میفرماید میثاقی را و عهد و پیمانی را که از اونها گرفته. الله میفرماید و اذ اخذ الله میثاق الذین اوتوا الکتاب، زمانی که الله عزوجل میثاق کسانی که کتاب داده شدند، میثاق و عهد و پیمان اونها را گرفت. چی بود؟ لتبیننه للناس ولا تکتمونه. این پیمان از اونها گرفته بشد که حتما این کتاب را بیان کنید برای مردم و کتمان نکنید. بزرگترین گناه برای یک عالم به کتاب، عالم به وحی الهی، این هست که حقایق را کتمان بکند، حق پوشی بکند. هیچ گناهی از این گناه برای او بزرگتر نیست. اونها چی کار کردن؟ فنبذوه وراء ظهورهم، این نقض عهد است، انداختن پشت سرشون، یعنی پروا نکردند. سبب نبذ چی بود؟ سبب انداختن چی بود؟ واشتروا به ثمنا قلیلا، به وسیله این پول اندک گرفتند. ببینید پول اندک نگرفتن، پول زیاد میگرفتن، ولی در مقابل بهشت خدا، در مقابل عطای خدا، هر چی زیاد بگیری اندک است. فبئس ما یشترون، الله میفرماید بسیار بد بود اون چی که گرفتند. مال، متاع، یعنی واقعا انسان خودش بی ارزش بشه، این چیزهای بی ارزش را ارزش میده. که انسان مادیات را ترجیح بده بر رضای خدا، مادیات را ترجیح بده بر بهشت و آخرت. لذا فبئس ما یشترون. و باز چیز عجیبی که کتمان کردند، حق پوشی کردند، انتظار دارند و دوست دارند که مردم اونها را تعریف بکنند، بگویند اینها علمای حق هستند، علمای ربانی هستند، علمای واقعی هستند. الله می فرماید لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا، گمان نکن کسانی را که خوشحال می شوند
بما اتوا، به آنچه که انجام دادند. یعنی حق پوشی میکنه، بعد خوشحاله که من طوری کردم که کسی متوجه نشد. و بعض و یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا، دوست دارن که مورد مدح قرار بگیرن اون چیزی را که انجام نداده. گرچه این مریضی همه ما هست، هر کسی از ما کاری انجام ندادیم دوست داریم مردم به همون کار ما را تعریف کنند. ما مثلا نماز تهجد نمیخوانیم، دوست داریم مردم به ما بگن تهجد گزار، شب زنده دار. ما تقوای لازم را نداریم، دوست داریم مردم به ما بگن متقی. هر کسی اینطور است، نه؟ یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا. ولی ابن عباس میگه این درباره اهل کتاب است که بیدین بودند، خائن بودند، کتاب را تحریف میکردند، ولی دوست داشتن مردم اونها رو بگن دیندار، ربانی، علماء حقگو. این صفت خیلی بد است. انسان بدعمل باشد، خائن باشد، باز انتظار داشته باشد همه منو تعریف کنند. قال ابن عباس هم اليهود، اینا یهودی ها هستند. حرفوا التورات، تورات را تحریف کردند. و فرحوا بذلك، خوشحال بودن که ما تورات را تحریف کردیم، اوصاف محمد را طوری کردیم که کسی متوجه نشه. و احبوا ان یوصفوا بالدیانة والفضل، ابو السعود. باز دوست داشتن که مردم اونها را تعریف کنن که دیندارند، صاحب فضلند، صاحب مقامند. لذا الله می فرماید لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا، شما گمان نکنید کسانی را که خوشحالند به آنچه که انجام دادند، یعنی جنایتی که انجام دادند خوشحالند. و یحبون ان یحمدوا بما لم یفعلوا، و دوست دارند که مورد حمد و مورد تعریف قرار بگیرند برای اون کاری که انجام ندادند. فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب، این نتیجه شان هست. الله می فرماید اینها را گمان نکن که اینها از عذاب به فوز می رسند، یعنی خلاص میشند، رهایی میابند، از عذاب رها بیابند. فکر نکن. ولهم عذاب علیم، برای اینها عذاب دردناک است، اینهایی که کتمان میکنند، حقیقت را میپوشونند. پس این درباره علمای دین فروش و کسانی که کتمان حق میکنند. حال به پایان سوره نزدیک میشیم. الله تعالی در پایان سوره مجددا موضوع اصلی که توحید هست یادآوری میفرماید و دلائل را ذکر میکند. این دلیل عقلی هست، دلیل عقلی توحید. ولله ملک السماوات والارض، فقط و فقط برای الله است پادشاهی آسمان ها و زمین. والله على كل شيء قدیر، بر هر چیز الله قادر هست، الله عزوجل توانا هست. ان فی خلق السماوات والارض، ادامه دلیل هست، همانا در پیدایش آسمان ها و زمین، و اختلاف اللیل و النهار، و همچنین در اختلاف شب و روز. همین ها را به تفصیل خواندیم. یعنی چه؟ لآیات لأولی الالباب، الله می فرماید دلائل و آیات هست برای عقلمندان. اولی الالباب یعنی کسانی که عقل سلیم دارند، عقل سالم و درست دارند. کیند اولی الالباب؟ عقلمند کیه؟ عقلمند اونی نیست که فیزیک و شیمی خوانده، عقلمند اونه که همیشه به یاد الله است. الذين يذكرون الله قياما وقعودا، الله می فرماید آنانی هستند که الله را یاد میکنند با دل زبان، قیاما و قعودا، ایستاده نشسته، و علی جنوبهم، و بر پهلو خوابیده. یعنی در همه حال، در همه حال دست بکار و دل بیار.
مغازه‌دار هست به یاد الله است، نشسته به یاد الله است، غلطیده به یاد الله است، الله را ذکر می کند. خوشا به حال اون زبانی که همیشه با ذکر الله تر است، با ذکر الله مشغول است. لذا الله تعالی فرموده در هر حال ذکر می کنند. ببین برای ذکر شرط خاصی نیست، همه احوال را ذکر کرده. چه نشستی هم ذکر کن، ایستادی ذکر کن، راه میری ذکر کن، تو ماشین ذکر کن، بر بالش تکیه دادی به زمین غلطیده هم ذکر کن، همه حال ذکر کن. ذکر و فکر دو تا عبادت بسیار مهم. ذکر قلب انسان را نرم میکند. یکی از عزیزان پرسید که چیکار بکنیم که قلب ما در قلب رقت پیدا بشه. بعضی از ماها شکایت داریم از سنگی قلب، از سختی دل. یکی از بهترین صورت ها ذکر است. ذکر سیقل میزند قلب را، زنگار را دور میکند. و علاوه از ذکر فکر. فکر باز یک عبادتی هست که انسان را به حقایق میرساند، انسان به عظمت رب پی میبرد. اما یتفکرون فی خلق السماوات، در حدیث آمده که به خود خدا فکر نکنید. خدا از کجا آمد، چگونه درست شد؟ العیاذ بالله. اینجا را فکر به مخلوقات الله فکر میکنید، به آسمان ها، به زمین. الله می فرماید و یتفکرون فی خلق السماوات والارض، می اندیشند، فکر میکنند در پیدایش آسمان ها و زمین. ربنا، بنویسه نتیجه فکر، این نتیجه فکر است. بعد از اینکه فکر میکنه آخر به این نتیجه میرسه، ربنا ما خلقت هذا باطلا، بار الها نیافریدی این زمین و آسمان را باطلا، یعنی بدون حکمت، باطل، بیهوده، بلا حکمت نیافریدی. سبحانك فقنا عذاب النار، بار الها تو پاکی، ذاتت پاک است از عیب، از شریک، از همسر، از فرزند پاک هستی. فقنا عذاب النار، پس ما را حفاظت کن از عذاب آتش. بنیست به دلیل توحید. ببین اول گفتی سبحانک، سبحانک توحید است نه؟ سبحانک پاکی خدا از هر شریک، پس اعتراف کردی به یگانگی او. فقنا مرتب است بر گذشته، پس به برکت این توحید، به دلیل این توحید، به توسل این توحید، توسل بالاعمال و به ایمان، درسته، ما را از عذاب آتش برهان. ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته. عرض دوم، دعای دوم، مناجات دوم. بار الها هر کسی را که وارد آتش کردی، فقد اخزیته، همانا او را رسوا کردی. و ما للظالمین من انصار، نفی شفاعت قهری. برای ظالمان هیچ یاوری نیست، هیچ کمک کننده نیست. پس واقعا آتش جهنم رسوایی دارد. معنیش اینه که ما را اونجا نبر. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان. اینم توسل است. انشاءالله بحث توسل را میخوانیم. اما الان عرض کنم که یکی از صورتهای توسل جائز که همه اتفاق نظر دارن، هیچ که اختلاف ندارد، اینه که انسان به ایمان خودش توسل بگیرد و به اعمال صالحه. اینجا ببینید همونه، به ایمان است. ربنا اننا سمعنا منادیا، بار اله ما شنیدیم منادی. منادی یعنی پیامبر تو، منادی که ینادی للایمان، برای ایمان ندا می کرد، ما را به سوی ایمان فرا می خواند. ان آمنو بربکم، این تشریح ندا هست. چی می گفت؟ ان آمنو بربکم، اینکه ایمان بیاورید ای مردم به ربتان. فآمنا، پس ما ایمان آوردیم.
این الان ایمان را پیش میکنه، ایمان را وسیله قرار میده، عرضه میکنه چه میخوایی؟ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، بار الها ببخش برای ما گناهان ما را، و کفر عنا سیئاتنا، و سیئات را کفاره بگردان، سیئات را محو نابود بگردان، و توفنا مع الابرار، و ما را با ابرار بمیران موت بده، یعنی خاتمه با ایمان بگردان. منظور اینه که خاتمه با ایمان. جامع ترین دعا ربنا، واقعا هیچ دعایی از دعاهای قرآن جامع تر نیست. جامع ترین دعاهای قرآن است، هم مغفرت جلب منفعت، هم کفاره سیئات دفع مضرت، هم خاتمه با ایمان. و عرض چهارم ربنا و آتنا ما وعدتنا علی رسولک. این همه بعد از فکر، این همه دعا و مناجات بعد از ذکر و بعد از فکر. ربنا و آتنا، بار الها بما بده، ما وعدتنا، آنچه که وعده کردی بر رسولت، بر پیامبرانت، ولا تخزنا یوم القیامه، ما را در روز قیامت رسوا نگردان، انک لا تخلف المیعاد، بدون شک تو خلف وعده نمی کنی، وعده خلافی نمی کنی، ما را از رسوایی اون روز نجات بده. ببینید این دعاها را الله تعالی می فرماید عقلمندان بعد از فکر می کنند. وقتی که دعا می کنند فاستجاب لهم، مقبولیت دعا، فاستجاب لهم ربهم، الله و ربشان اجابت کرد دعاشون را. در واقع آموزشی برای ماست و اشاره‌ای به سوی ماست که ای بندگان، اگر شما خدا را یاد کنید، خدا را ذکر کنید و بعد از اون در مخلوقات خدا فکر کنید و بعد از فکر بی اختیار اقرار کنید که ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگار این همه کائنات را پیدا کردی باطل و بیهوده و عبث پیدا نکردی، این گونه دعا کنید و بعد دعا را ادامه بدید، خدا دعایتون را قبول می کند. الله وعده داده فاستجاب لهم ربهم، پس اجابت می کند، اجابت کرد برای آنها ربشان. چرا اجابت کرد؟ انی علت مقبولیت است، علت اجابت است. الله می فرماید بدلیل اینکه انی لا اضیع عمل عامل منکم، علتش این است که من ضایع نمی کنم عمل هیچ عمل کننده ای را از شما، من ذکر او انثى، مساوات، چه مرد باشد چه زن، دعای مرد را هم قبول می کنم، دعای زن را هم قبول می کنم. چرا؟ علت مساوات چیه؟ بعضکم من بعض، بعضی از شما از بعض هستید، مردها از زنها درست شدند، زنها از مردها درست شدند، یکی هستند از نظر عمل، از نظر پذیرش دعا هیچ فرقی با هم ندارند، از نظر مسئولیت ها با هم فرق دارند، مسئولیت هر یک و کار هر یک جدا هست. خب پس الله تعالی می فرماید که من اجابت می کنم دعا را. بعد از این، خب این در رابطه با توحید آمد، اما مجدد موضوع جهاد و موضوع انفاق، موضوع هجرت است. الله تعالی می فرماید فالذین هاجروا و اخرجوا من دیارهم، پس کسانی که هجرت کردند و از دیارشان بیرون کرده شدند، و اوذوا فی سبیلی، و در راه من اذیت و آزار دیدند. سه حالت، فالذین آمنوا، فالذین هاجروا و اخرجوا، هاجروا حالت اول، اخرجوا دوم، و اوذوا فی سبیل سوم، و قاتلوا جهاد، جنگیدند در راه الله، و قتلوا پنجم، کشته شدند.
همه این احوال را الله می فرماید، هجرت، جهاد، اخراج، اذیت و آزار. لأکفرن عنهم سیئاتهم، الله می فرماید اولا تمام سیئاتشان را کفاره می کنم، یعنی گناهانشون را نابود می کنم، محو می کنم، پاک می کنم. این دفع مضرت است و جلب منفعت. ولأدخلنهم جنات تجری من تحتها الانهار، جلب منفعت. البته من آنها را داخل می کنم بر جناتی که جاری است از زیر درختانش نهرها، ثوابا من عند الله، ثوابی هست، این پاداشی هست از جانب الله برای انسانهایی که در راه خدا اذیت و آزار میبینند، در راه خدا جهاد میکنند، در راه خدا هجرت میکنند، در راه خدا میجنگند، کشته میشوند. والله عنده حسن الثواب، نزد الله عزوجل بهترین اجر هست، بهترین پاداش است. پاداش خوب را در دربار پادشاهان دنیا نمی بینید. اینها فوقش به شما یه مدال میدند، یه سماور میدند، یه پتو میدند، چیزی نمیدند. اما الله بهشت میده، الله ثواب میده. والله عنده حسن الثواب، الله عزوجل بهترین ثواب، بهترین پاداش نزد الله هست. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، الله می فرماید. ببین این سوال و این شبهه همیشه هست که اگر کفار مقبول نیستند چرا در دنیا وضع مقبولی دارند، وضع خوبی دارند، روز به روز رونق، روز به روز ترقی، روز به روز پیشرفت، مادیات، اقتصاد، بر دنیا حکومت میکنند، میتازند. الله میفرماید اینها شما را فریب نده، این اندک است، موقت است. لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد، فریب ندهد شما را تقلب یعنی گشتن، گشتن کسانی که کفر کردن در بلاد، در شهرها. چطور گشتن؟ منظور که برای تجارت، برای کسب و کار. والمراد بتقلب الذين كفروا في البلاد، امام رازی گفته تصرفهم في التجارات والمکاسب، در تجارت ها، در کسب و کار تصرف میکنند. امروز آقا بلیط داره، کجا میره؟ شما خیره خیره به اون نگاه میکنید، دهنتون پر از آب شده. کجا میره؟ میره امارات. کجا میره؟ میره اروپا، لندن، پاریس، تجارت میکنه، تمام دنیا گشت و گذار میکنه. انسان میگه اوه چقدر این انسان با شخصیتی است. الله میفرماید این شما را فریب نده، متاع قلیل، متاع اندکی هست، بهره گرفتن اندکی هست، چند روزه. ثم مأواهم جهنم، سپس همین انسان خوشتیب دارای زرق و برق جایگاهشون، بس کفار است، جایگاهشون جهنم هست. و بئس المهاد، بسیار جای بدی هست. مهاد رخت خواب را میگند، استراحتگاه را میگند، محل استراحت بدی هست. پس ببین اینها کسانی هستند که بظاهر ما را متأثر کردند، چشمای ما به اونها دوخته که اینها کجا کجا سفر میکنن، اینا چه امکاناتی دارند، اینا دنیا گشته هستند، اینا دوره دیده هستند، اینا پیشرفت، ترقی، همه چیز مال اینها است. الله میفرماید شما را فریب نده، چند روزی هست، بعدا نتیجهش را بگید. اما نتیجه شما مؤمنین، شما اهل تقوا، شما پرهیزگاران، نتیجه شما چی است؟ ببین کدوم نتیجه بهتره. لكن الذين اتقوا ربهم،
اما کسانی که اتقوا ربهم از ربشان می ترسند، از پروردگار بیم دارند، از پروردگار پروا دارند، لهم جنات تجری من تحتها الانهار، برای آنها باغاتی است که جاری است از زیر درختان و از زیر کاخهایش نهرها، خالدین فیها، همیشه در آن جنات میمانند. نزلا من عند الله، الله می فرماید این مهمانی هست از جانب الله. اون بهتر یا این؟ و ما عند الله خیر للابرار، آنچه که نزد الله است بهتر است برای نیکان. از چی بهتر است؟ بنویسید از حظوظ دنیا، از بهره‌گیری در دنیا، از چند روز سیر و سفر در دنیا، سیر و تماشا و تفریح در دنیا، بهتر اون چیزی است که نزد الله است. و ان من اهل الكتاب لمن یؤمن بالله. ببینید بحث جهاد بود، انفاق بود، ولی در لابلای این بحث ها مذمت و نکوهش اهل کتاب بود، یهودیان بود، ملاهای یهود بود. در آخر الله تعالی استثناء می فرماید بعضی از اهل کتاب را و بشارت و مژده میده به بعضی اهل کتاب که اونهایی که ایمان آوردند اونها را الله جدا می کند. و ان من اهل الكتاب، همانا از اهل کتاب بعضی از اهل کتاب هستند که لمن یؤمن بالله، البته آنکه ایمان به خدا می آورند، و ما انزل الیکم، و آنچه که نازل شده به سوی شما، و ما انزل الیهم، آنچه که نازل شده به سوی آنان، یعنی هم به قرآن ایمان دارند هم به کتابهای خودشون. خاشعین لله، کیفیت ایمانشان اول مثل بقیه متکبر نیستند، خاشعین لله، خشوع میکنند برای خدا، فروتنی دارند. دوم دین فروش نیستند، لا یشترون بآیات الله ثمنا قلیلا، در مقابل آیات الهی پول اندک نمیگیرند، یعنی دین فروش نیستند، آیات الله را کتمان نمی کنند، آیات خدا را مخفی نمی کنند. این اهل کتاب، اینایی که با این کیفیت باشند، نتیجهشون را الله بیان می فرماید اولئک لهم اجرهم عند ربهم، الله می فرماید این افراد، این انسان ها برایشان اجرشان هست نزد پروردگار، الله بهشون مزد میده. ان الله سریع الحساب، اونم دیر نمیاد، خداوند زود حساب گیرنده هست. خب پس تا اینجا مضامین اصلی سوره که بحث جهاد بود، بحث انفاق بود، بحث توحید بود، بحث رسالت بود، بیشتر این 4 موضوع بودن: توحید، رسالت، جهاد، انفاق. لابلا اینها بعضی از امور انتظامی هم بودند. خب الله تعالی در پایان آخرین آیه خلاصه تمام سوره را بیان می فرماید: یا ایها الذین آمنوا اصبروا و صابروا و رابطوا، ای مؤمنان صبر کنید، تحمل داشته باشید، صبر بر توحید، بر یکتاپرستی، بر ایمان. و صابروا، صابروا یعنی استقامت کنید، یا اینکه هم بر این مسیر پایمردی و ثبات از خودتان نشان بدهید. و رابطو، و جهاد کنید، رابطو از حدود الهی، از مرزهای اسلامی حفاظت کنید، منظور همونه که جهاد کنید. واتقوا الله، اما این 4مین دستور که در واقع نسخه عمل برای همه هست، از الله بترسید، لعلکم تفلحون، این نتیجه هست، ثمره هست، یقینا شما رستگار میشید، بدون شک شما کامیاب میشید، به شرط اینکه هم صبر
هم ثبات استقامت و هم جهاد، اینا را داشته باشید و تقوا، یقینا شما رستگار میشید.